یه زمانی جراحی زیبایی فقط برای افراد مشهور و سلبریتی ها بود، اما زمانه عوض شده. اصلا دعای مردم این بود الهی سر و کارت به دوا دکتر نیفته، یا نفرین میکردن الهی پولت خرج دوا دکتر شه. توی این ویدیو با 5 تا از گرونترین عملای زیبایی توی ایران و جهان آشنا میشیم. تا آخر این ویدیو همراه من باش تا صاحب گرونترین چهره دنیا رو بشناسی. جراحی زیبایی جزء لوکس ترینا شده و هر کسی دنبال اینه که هر طور شده پول عملش رو جور کنه که بینیشو عمل کنه. اصلا انگار مده و جدا از بحث زیبایی و سلامتیه. دختر و پسرم نداره. کمتر پیدا میشه کسی که به خاطر سلامت و بسته بودن راههای تنفسی عمل بینی رو انجام بده. جراحی زیبایی بینی شایع ترین جراحی توی ایرانه و تحقیقاتی که توسط انجمن تحقیقات راینولوژی با همکاری دانشگاه‌های معتبر آمریکا انجام شده نشون میده که بین جمعیتی مشابه در ایران و آمریکا در یک بازه زمانی مشخص 7 برابر آمار این عمل توی ایران بیشتره. دشوارترین عمل جراحی پلاستیک چه به لحاظ زیبایی و چه درمانی باز هم جراحی بینیه. حالا چرا؟ چون بینی عضو مرکزی صورته و نقش توازن و تعادل بخشی توی چهره رو ایفا میکنه. علاوه بر اینا اولین راه تنفسی انسان هم هست. بنابراین موقع عمل حتی اگه تغییرات در حد میلیمتری انجام بشه میتونه زیبایی یک نفر رو به خطر بندازه. تازه این خیلی مهمه که بعد عمل فرد راههای هوایی بینیش دچار مشکل نشه و به اصطلاح تو دماغی صحبت نکنه. شاید از عجیب ترین جراحی های پلاستیک در جهان که در سالهای اخیر صورت گرفته پیوند کامل صورت مردیه. تو آمریکا که بر اثر آتش سوزی به طور کامل صورتش از بین رفته بوده و صورت یه نفر دیگر رو بهش پیوند زدن. اما توی ایران عجیب ترین جراحی زیبایی پیوند دسته که از ساعد قطع شده بوده و طی چند جراحی دست این بیمار دوباره جون میگیره. بماند که جراحی‌های عجیب زیادی امروز در جهان انجام میشه، مثل پروژه هایی که ایلان ماسک پیش میبره و با کاشت تراشه فرد نابینا بینا میشه و کسی که توانایی حتی مادرزادی نداره برای راه رفتن و کارهای ارادی با کاشت تراشه میتونه راه بره حتی بدون کمک. البته هر تغییری در جهان در اول کار مخالفان زیادی داره، ولی علم راه خودشو میره دیر یا زود. در مورد پروژه های نورالینک ایلان ماسک چیزی شنیدی؟ توی کامنت ها برام بنویس تو از کدوم دسته ای، موافقی یا مخالف؟ حالا که تا اینجای ویدیو اومدی پس لایک و سابسکرایب کن و زنگوله رو هم بزن که ویدیوها برات زودتر از بقیه نمایش داده بشه. بریم برای بقیه این لیست. در مورد دردناکترین و خطرناکترین جراحی‌های زیبایی باید بگم درسته که امروزه با پیشرفت روش‌های بیهوشی جراحی زیبایی با بیهوشی عمومی و بدون درد انجام میشه، اما امان از درد بعد از عمل جراحی شکم یا همون ابدومینوپلاستی. هرچند که چون انگیزه کسانی که میخوان این عمل رو انجام بدن اینقدر بالاست که باعث میشه تحمل کنن و سختی عمل رو به جون بخرن. اینم بدون که خطرناکترین جراحی زیبایی همین پیکر تراشیه، چون همزمان 5 قسمت از بدن لیفت میشه و عملی بسیار سنگینه و به خاطر اینکه بیهوشی اون طولانی مدته ریسک داره و عمل پرخطریه. چندین نفر هر ساله در جهان زیر این عمل جونشون رو از دست میدن، چون بدن فرد ساکشن میشه، شکم لیفت میشه، رونها، ناف و اندام تناسلی که بعضی مواقع همزمان جراحی و لیفت سینه هم انجام میدن که سختی کارو چند برابر میکنه. خلاصه که میکوبن و دوباره میسازن. مجموعه این عمل زیبایی بسیار پرهزینه و سخته و به خاطر ریسک بالا بهتره که فقط و فقط اگه قصد انجامشو دارید به بهترین دکترها و متخصصین مراجعه کنید، وگرنه که بی خیالش، چون کار هر کسی نیست و نتیجه کار خیلی متفاوت میشه، البته به شرط زنده موندن. میخوام در آخر گرونترین چهره در جهان رو بهت معرفی کنم. فن بینگ بینگ، هنرپیشه و مدل و خواننده سبک پاپ و تهیه کننده تلویزیون چینه. این خانم 36 ساله است و صاحب یکی از 100 چهره زیبای جهان که چندین ساله به عنوان یکی از زیباترین زنان جهان اسمش برده میشه. اون از ثروتمندترین ها در چینه و در این کشور بسیار مشهوره. توی چین این خانم لقب گرونترین چهره رو داره.
این لقب رو زمانی بهش دادن که هزینه آرایش‌ها و زیباییش لو رفته. ایشون 100 میلیون یوان معادل 16 میلیون دلار هزینه زیبایی و آرایششه. این هزینه جدا از عمل جراحی درشت کردن چشماش، سفید کردن پوست بدنش، صورتش و جراحی بینی و چونشه. حالا تو به هم بگو، خودت یا اطرافیانت عمل زیبایی داشتید؟ اگه تجربهش رو داری، راضی بودی؟ اگه نه هم دلیلش رو بگو که چرا عمل نکردی. این ویدیو رو برای اون دوستت که عمل کرده یا قصد عمل داره بفرست. ممنون از همراهیت تا آخر این ویدیو.